5 راز مهم مسترینگ که قطعاً میتونه لول کاراتو چند پله ببره بالاتر. تو این ویدیو میخوام مهمترین نکات ریزی که شاید توی مسترینگاتون رعایت نکنید، حتی اگر حرفه‌ای باشید شاید به این نکات توجه نکنید، بهتون بگم که از این به بعد مسترینگ‌های خیلی حرفه‌ای‌تر و کامل‌تری بزنید. نکاتی که میگم نکاتی نیستش که همه بدونن و همه رعایت بکنن، یه چیزاییه که بیشتر تجربیه، یعنی شما وقتی زیاد کار میکنید به این نکات میرسید. این مواردی هم که الان بهتون میگم همشون همینطوریه، یعنی تجربه‌های شخصی خودمه که قطعاً درسته و بهتون پیشنهاد میکنم حتما توی مسترینگاتون رعایت بکنید. خب راز اول یا همون نکته اول، بعد از مسترینگ برگرد به میکس. یعنی بعد از اینکه شما مسترینگ رو انجام میدید حتما باید برگردید توی میکس، یه سری چیزها رو دوباره چک بکنید، مخصوصا توی لول بندی. یعنی بیشتر این نکته در مورد لول بندیه. یه عبارت دیگه بخوام بگم، یعنی با یه عنوان دیگه بخوام بگم، مسترینگ رو در طول میکس انجام بدید. بعضیا فکر میکنن که چون مسترینگ آخرین مرحله‌ای هستش که یعنی آخرین پردازشی هستش که روی موزیک انجام میشه، باید حتما آخرین مرحله انجام بشه. شما در طول میکس میتونید روی مسترینگ هم کار بکنید. چرا این نکته مهمه؟ شما اول که موزیکتو مستر نکردی، ببین خب من اینجا یه داینامیک هایی دارم، خب مثلا لول ریورب این پیانوم پایین تره، یا لول ریورب این وکالم پایین تره، یا خیلی پرکاشن ها ممکنه لول های پایینی داشته باشن. بعد از اینکه مستر میکنم میام اینجا، خب اینو لیمیت میکنم، داینامیک های بلندترش رو کمپرس میکنم و یه کمی لودنس بیشتری میگیره موزیکم به اصطلاح. وقتی این کارو میکنم اون سیگنال های پایینتر، اون داینامیک های پایینتر میان بالا. یعنی شما بعد از اینکه مستر میکنی ممکنه بشنوی که ریورب بعضی صداهات خیلی زیاد شده، یا بعضی پرکاشن‌ها یا بعضی صداهایی که قرار بوده پشت باشن اومدن روی کار. چرا؟ چون لولشون رفته بالا. شما اون صداهایی که بالاتر بودن رو کمپرس کردید و این پایینی‌ها رو آوردید بالاتر، یه کمی اینا لول بندیش به هم میریزه. پس اولین نکته که خیلی نکته مهمیه اینه که این باور اشتباه که حتما مسترینگ آخرین مرحله هست رو بذارید کنار. نه، شما در طول میکس مسترینگ رو هم باید انجام بدید. مورد دوم، این یکی خیلی باحاله و خیلی میتونه توی مسترینگاتون کمک بکنه. چیه؟ مسترینگ های جزئی تر قبل از مسترینگ اصلی. یعنی چی؟ شاید شما اینو با عنوان باس چنل بشناسید، یعنی درامز های من همه روت شده باشه به یه چنل، وکال من روت شده باشه به یه چنل و اینسترومنت های من روت شده باشن به یه چنل. یعنی من الان میتونم به صورت جداگانه روی درامزم، ببین اومدم اینجا یه اکولایز روی کل درامزم انجام دادم، یعنی اومدم درامزم رو یه مستر جداگانه روش انجام دادم، یا وکالم رو اومدم روش یک مستر جداگانه، یا اینسترومنتم همینطور. حالا اینها رو روش اینجا افکتی نذاشتم، ولی ممکنه لازم بشه که شما یه افکتی رو به صورت خاص فقط روی اینسترومنتات باز بکنی یا فقط روی درامزت باز بکنی. خیلی خیلی اوکی تره و جواب بهتری میده. چرا؟ چون شما وقتی بخوای یه سیگنال اضافی رو توی مستر بگیری، اون سیگنال از وکال و درامزت هم میبینی کم شده، ولی اینطوری فقط از همون اینسترومنتات کم میشه. نتیجه کار خیلی تمیزتر، میکس بهتر و با آسیب دیدگی کمتره. یعنی شما فرکانس هایی که میخوای کم بکنی از یه صدا دقیقاً از همون گروه صدا کم میکنی، دیگه به بقیه صداهات کاری نداری. مورد سوم، این یکی برای گرفتن لودنس بیشتر. 2 تا نکته برای لودنس بیشتر ما داریم اینجا. البته تمام این مواردی که بهتون میگم در نهایت میرسه به لودنس بیشتر. یعنی شما هر چقدر مسترتون بهتر باشه، میکستون بهتر باشه، لودنس بهتری خواهید داشت. ولی این 2 تا دیگه مستقیم میره روی لودنس. چیه؟ استفاده از کمپرسور قبل از لیمیتر. ببینید من اینجا اومدم قبل از اینکه داخل لیمیتر بره صدام اومدم کمپرسش کردم. ببین خیلی کمپرس کمی باید باشه، نه باید خیلی زیاد باشه. البته من الان اینو میتونم هنوز یه کمی گند بدم بهش. این باعث چی میشه؟ که من این داینامیک های خیلی بلندتر رو قبل از اینکه وارد لیمیتر بشه کنترل بکنم و وقتی میام داخل لیمیتر اینجا اجازه گین بیشتری رو دارم. ببین اگر این خاموش باشه، حالا من اینو روشن میکنم،
این البته یه دیگه من اینو بردم بالا. این زودتر این داینامیکا رو برای من گرفته دیگه، توی لیمیتر خیلی له نمیشه، خیلی محدود نمیشه. البته من اینجا تو لیمیتر میتونم اینو تا 6 ببرم بالا. ببین جواب میده. الان LUFS بیشتری دارم نسبت به وقتی که این خاموش بشه. ببین پس این که شما قبل از این که صداتون بره داخل لیمیتر بیاید اون داینامیکا رو یکم کنترل بکنید، توی لیمیتر جای بیشتری دارید برای کمپرس و لیمیت کردن صدا تا اینکه لودنس بیشتری بگیرید. مورد چهارم، مورد سوم بودیم یا چهارم؟ مورد چهارم. شاید این مورد رو بعد قبل از مورد سوم میگفتم ولی حالا بازم اوکیه. لودنس بیشتر توی میکسه، نه داخل مسترینگ. اینکه شما داخل مسترینگ هی تمام زورتو بزنی که لودنس بره بالا اشتباهه. منظورم چیه؟ ببین من اینجا فرض کن که این کیکم لولش اینجاه. خب این کیکه اینجا نمیذاره، هی محدودیت ایجاد میکنه. یه داینامیک یه پیک به من میده، این پیکه نمیذاره که من توی مستر خوب لیمیت بکنم. یعنی اینجا من گریم خاموش کنم، ببین کیک من هر وقت میکوبه به من یه پیک خیلی گنده میده. اوکی، این که من بیام اینو توی مستر بخوام با لیمیتر و کمپرسور درست بکنم اشتباهه. چرا؟ چون کیک من له میشه و خراب میشه و در نهایت نمیتونم لودنس زیادی بگیرم، مجبورم که کم لیمیت بکنم. این کیکو باید بیام از توی لول بندی درست بکنم. حالا این کیک مثال بود. شما خیلی صداها دارید که اینجا مثلا ممکنه اسنیر باشه، کلپ باشه که اینا داره به طور همزمان اجرا میشه، میافتن رو هم، یه پیک گنده به شما میده، یا مثلا خوب کمپرس نشدن یا لول خیلی زیادی دارن به شما داره پیک میده. این پیکو شما باید بیاید از داخل میکس رفعش بکنید که توی مستر خیلی اذیت نکنه. یا روی این مستر درامزی که اینجا داریم، مثلا من اینجا این مسترایی که خودمون ساختیم اومدم اینجا یه کمپرسور باز کردم، یه ذره درامزمو اومدم با هم دیگه بالانس‌تر کردم، یعنی به هم رسوندم، چفتر شدن، خیلی قدرت بیشتری پیدا کرده. ببین الان من اینو اگه تا آخر باز بکنم، اوکی، حالا اینو تا آخر باز نمی کنم چون صدام یکم زیادی له میشه، ولی اومدم زودتر این کارو کردم که خیلی پیک زیادی نداشته باشم. خیلی موارد داخلش هست، یعنی شما توی تنظیم ممکنه یه طوری تنظیم کرده باشید که 2 تا صدا داره روی هم میفته و به شما پیک میده و میتونید برید اون صدای دومو حذف بکنید یا اینکه ولوسیتیشو کمتر بکنید، ولومشو کمتر بکنید که با هم ترکیب میشن، خیلی به شما پیک زیادی ندن. یا اصلا شاید تداخل فرکانسی داشته باشن که دارن به شما پیک میدن. اون پیکو بیاید از داخل میکس برطرف بکنید که داخل مسترینگ یک، ببین الان اینو خیلی من پیک زیادی ندارم، یه پیک اینجا دارم ها. حالا این موزیک میکسش کامل نیست، میبینی؟ حالا اگه این کیک من زیاد باشه میبینی یه پیک اینطوری داره به من میده. اوکی، اینو من بعد از داخل میکس حل بکنم، توی مستر اذیت میکنه. و میرسیم به مورد آخر، مورد پنجم که خیلی خیلی مورد مهمیه. خیلی هم تا حالا در موردش گفتم توی ویدیو من چطور مسترینگ میکنم که یه ویدیو خیلی مفصله. آخر همین ویدیو این بغل میذارم که بعد از این ویدیو اونو حتما ببینید، خیلی خیلی میتونه کمکتون بکنه. روشی که خودم مسترینگ رو انجام میدم در حال حاضر تو اون ویدیو از 0 تا 100 بهتون گفتم با تمام جزئیات، اونو حتما ببینید. مورد پنجم چیه؟ استفاده از لوکات. حتما هایکات به اندازه لوکات مهم نیست. اوکی، الان دلیلش رو بهتون میگم. ببینید ما توی بازهای فرکانسی، یعنی یه آموزش هم قبلا گذاشتم که در مورد تمام این بازهای فرکانسی صحبت کردیم. گفتیم که فرکانس های ما هر چقدر میره پایینتر حجم بیشتری داره. یعنی ما فرکانس هایی که اینجا داریم، فرکانس 20 من نسبت به فرکانس مثلا 15,000 من حجم خیلی بیشتری داره. نکته اینجایی که ما از فرکانس 20 به پایین رو نمیشنویم، ولی چون نمیشنویم دلیل بر این نمیشه که دیگه اون وجود نداره. وجود داره، داخل لیمیتر هم میره، اون حجمش هم داره، حجم خیلی زیادی هم داره چون فرکانس 20 به پایینه و اون حجم زیاد وقتی بره توی لیمیتر باعث میشه که بقیه فرکانس های ما خیلی خوب به گوش نرسن. یعنی کل فضای لیمیتر شما رو اون فرکانس های 20 به پایین میگیره، چون حجم زیادی داره نمیذاره بقیه فرکانس ها خوب به گوش برسن. شنیده هم نمیشه، فقط کار شما رو خراب میکنه، باعث میشه که لودنس خیلی زیادی نداشته باشید. پس حتما لوکات
بزنید. حالا لوکات کمش روی 20 هرتز، یعنی 20 هرتز به پایین. من خودم همینطوری میزنم، مثلا 22 هم میشه اینها، اوکی هم، خیلی روش حساس نباشید، ولی 20 به پایین رو حتما لوکات بزنید. چرا هایکات به اندازه لوکات مهم نیست؟ هایکات هم بزنید، ولی چون فرکانس‌های بالا حجم خیلی زیادی ندارن به اندازه لوکات اصلا مهم نیست. ولی شما حالا هم هایکات بزنید هم لوکات که دیگه فرکانس اضافی توی موزیکمون نداشته باشیم. شما هم اگر نکته‌ای در مورد مسترینگ میدونید که همیشه استفاده میکنید و خیلی بهتون کمک میکنه توی کامنت ها بنویسید. ویدیوی مسترینگ رو اینجا میذارم، خیلی برای کسایی که میخواید مسترینگ رو حرفه‌ای یاد بگیرید واجبه که ببینید، روش کلیک کنید و ببینید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی میبینمتون.